همراهان خوبم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس-تراپیست و زوج درمانگر. یکی از موضوعاتی که دغدغه بسیاری از مردان جوان از زمان بلوغشون هست سایز آلت تناسلی. یکی از اشتباهات رایجی که مردان انجام میدن مقایسه خودشون با بازیگران فیلم‌های پورنوگرافی هستش. ولی باید بدونید که فیلم‌های پورنوگرافی فیک هستن و در واقع اونها بازیگرانی رو با اندام‌های تناسلی خاص استخدام میکنن برای نقش بازی کردن در این گونه فیلم‌ها. به همین دلیل ما همیشه میگیم که فیلم‌های پورنوگرافی رو رفرنس قرار ندید و به منابع و سایت‌ها و افراد قابل اطمینان برای مشکلات خودتون و یا حرف‌های خودتون مراجعه کنید. لذت جنسی زنها کمتر به سایز آلت تناسلی مردها بستگی داره و بیشتر تحت تاثیر کیفیت رابطه جنسی هستش. اینکه شما چه پوزیشن هایی رو استفاده می کنید، چقدر وقت برای معاشقه میذارید و به صورت کلی کیفیت رابطه جنسی خیلی مهمه. باید بدونید که آلت تناسلی مردانه به دو چیز بستگی داره، در واقع سایز و قطر. سایز آلت تناسلی اونقدر مهم نیستش برای بسیاری از زنها، چرا که اندازه واژن محدود هستش و تنها 7.5 سانتی متر هستش که در زمان تحریک به 10 سانتی متر میرسه. پس 10 سانتی متر از آلت تناسلی مردانه برای اینکه یک زن رو بخواید به ارگاسم برسونید کافی هستش. نکته دیگه قطرش هستش که شاید بگیم بیشتر از سایز مورد اهمیت هست، ولی بازم باید بدونید که اندام تناسلی زنانه در طول زمان و با بالا رفتن سن و همچنین با زایمان ممکنه که تغییراتی داشته باشه. پس باز هم میگم که کیفیت رابطه، معاشقه و پوزیشن هایی که استفاده میکنید خیلی مهمه و باید بدونید که توی چه پوزیشن هایی میتونید لذت بیشتری رو کسب کنید. سایز نرمال آلت تناسلی بین 10 سانتی متر تا 15 سانتی متر هستش که حالا در حالت نوز باز هم افزایش پیدا میکنه. در واقع دو نوع سایز آلت تناسلی ما در نظر میگیریم برای مردها. اونهایی که در حالت غیر نوز خودش بزرگ هستش و وقتی که نوز رو تجربه میکنن افزایش چندانی نداره و مردانی که سایز آلت تناسلیشون کوچیکتر هستش و در هنگام نوز بزرگتر میشه که هر دو اینها نرمال هستش و طبیعی در نظر گرفته میشه. یه مورد دیگه هستش که ما مردانی رو ماکروپینس مینامیم که سایز آلت تناسلیشون کمتر از 7 سانتی متر باشه که این گونه افراد رو ما بهشون توصیه میکنیم که به پزشکان مراجعه کنن برای انجام یک سری عملهای جراحی و با اون عملهای جراحی ممکنه که بتونن سایز آلت تناسلی رو افزایش بدن، ولی باز هم ما این رو به همه افراد توصیه نمی کنیم، چرا که ممکنه که بعدها مشکل نموز براشون به وجود بیاد و به شمایی که بخواید برای زیبایی هم این عمل جراحی رو انجام بدید توصیه نمی کنیم. و حتی گاهن ممکنه که دیده باشید درباره توی تبلیغات یا از دوستانتون درباره وسایلی که ممکنه که سایز آلت تناسلی رو افزایش بده که باز هم میگم اینها تقریبا تبلیغات هستش و در واقع راهی به جز عمل جراحی اون هم برای افرادی که واقعا نیاز دارن برای افزایش سایز آلت تناسلی نیستش. نکته دیگه این که از ضربه زدن به آلت تناسلیتون بپرهیزید، چرا که ضربه زدن باعث تغییر شکل آلت تناسلی میشه و همچنین ما گاهن بسیار از مردان رو میبینیم که نگران شکل ظاهری آلت تناسلیشون هستن. باید در نظر بگیرید که اگر شکل آلت تناسلیتون مثلا شبیه یک موز هستش و حالت قوس داره، کاملا طبیعیه، حتی اگر یک ذره هم به سمت مثلا راست تغییر جهت داشته باشه باز هم طبیعی هستش و در لذت جنسی تفاوت چندانی به وجود نمیاره.
همونطور که گفتم از ضربه زدن بپرهیزید، به کودکانتون و به سر بچه هاتون آموزش بدید که توی بازی هایی که انجام میدن به آلت تناسلیشون ضربه نزدن، چرا که باعث تغییر شکل آلت تناسلی میشه. ممنون که با من همراه هستید. امیدوارم که این ویدیو مورد قبولتون باشه و لذت برده باشید. لطفاً اگر در یوتیوب دارید ما رو دنبال میکنید سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو در واقع روشن کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. ممنون.